درود دوستان نازنینم، بهار هستم و با یک آموزش فوق‌العاده زیبای دیگه در خدمتتون هستم که این آموزش درخواستی شما بود. توی یکی از ویدیوهای کانال دیگم این گل‌ها رو داشتم و شما تقاضا داشتید که من این گل‌ها رو بهتون آموزش بدم. گل‌های بسیار خوشگل، بسیار کاربردی هستن. در رابطه با کاربرد این گل‌ها و متریال مورد نیازتون کامل باتون صحبت میکنم و بعد میریم بافت گل رو با هم کامل آموزش میبینیم. ببینید دوستان نازنینم، این گل ها رو شما میتونید به عنوان بوکمارک استفاده بکنید، لای کتاب بذارید، یا اینکه میتونید این قسمت رو دکمه بزنید، آویز کیف داشته باشید، بلندتر این قسمت رو ببافید و برای حلقه دور پرده یعنی جمع کننده پرده استفاده کنید. میتونید به عنوان آویز کلید یا گلسر ازش استفاده بکنید و کاربردهای بسیار زیادی داره. حتی میتونید این قسمت رو جمع نکنید، با زنجیر شروع بکنید و بعد برای سر مداد یعنی این مداد رو داخل این وارد بکنید، یا حتی قلابتون رو، و برای بافت هم حالا ویدیو بگیرید. خوشگله. اینها ایده‌ای هستش که به ذهن من رسید، شاید به ذهن شما ایده های دیگه هم برسه و میتونید این رو باف بزنید و یک کیف ساده ببافید، روش پر گل بکنید و دیگه به سلیقه خودتون بستگی داره. من این ایده ها رو بهتون دادم. با نخهای اضافه از پروژه های قبلیتون میتونید این بافت ها رو داشته باشید، چون میزان نخ مصرفی خیلی زیاد نیست. عملا یه مقدار خیلی کم برای قسمت گلبرگ ها، یه مقدار خیلی کم برای قسمت وسط و یه مقدار هم برای بافت ساقه این گل احتیاج دارید. ترکیب سه رنگ باشه بهتره، به خاطر اینکه قسمت مرکز متفاوت باشه با رنگ گلبرگ ها که زیباییش بیشتر دیده بشه. خب پس این از نخ. من نخی که دارم از نخهای قدیمیم هست، ناکو الیت بیبی هستش که به صورت گوله گوله داشتم و از همین ها استفاده میکنم و شما میتونید حتی اینو به صورت گل بابونه سفید ببافید. برای داخل این گلبرگ ها هم یه ذره الیاف لازم دارید، از الیاف پشم شیشه به اصطلاح میگن یا لایکو بهش میگن، که بتونید این گل ها رو پر کنید. اگر هم در دسترستون نیست میتونید با اضافه کانواها پرش کنید یا اصلا پرش نکنید. پر شدن این گلبرگ ها به خودتون بستگی داره، ولی مرکزش رو بهتره که پر بکنید، چون که یه مقدار بافتش به صورت برجسته است و اگر خالی باشه خیلی زیبا نخواهد بود. میتونید یه دونه کفش دوزک روی اینها هم بچسبونید. برای اتصال قسمت ساقه به گلبرگ میتونید دوخت بزنید، یا اینکه اگر بخواید راحت تر باشه میتونید از چسب حرارتی استفاده کنید. خب بریم بافت رو شروع کنیم. از گلبرگ ها بافت رو با هم میزنیم. خب برای بافتمون با یه ماجیک رینگ شروع میکنیم. ما میخوایم 6 تا از این گلبرگ ها رو ببافیم. من قلابی که برای این نخ استفاده کردم قلاب شماره 2.5، با 3 هم میتونم ببافم، 2.75-3، ولی این یکی رو میخواستم که محکم باشه و بافت فشرده تری داشته باشه، برای همین با 2.5 دارم باف میزنم. خب بسته به نوع نختون قلابتون رو میتونید انتخاب بکنید. اول یه دونه ماجیک رینگ میزنم و توی ماجیک رینگ 6 تا پایه کوتاه میبافم. خب زنجیره اول رو میزنم که ماجیک رینگم فیکس بشه و 6 تا پایه کوتاه میبافم به این صورت. 1 2 3 4 5 و 6. خب ماجیک رینگ رو کامل میبندم. حالا ببینید بچه ها، توی بافتای آمیگورومی، بافتایی که باید فشرده تر باشه، ما از کراس استیچ استفاده میکنیم. یعنی اینکه زمانی که شما دارید پای کوتاه میبافید، مثل رج اول که من پای کوتاه بافتم، وقتی قلاب رو وارد میکنید توی پایه، نخ رو اینجوری میگیرید. خب ولی از این به بعد توی رج هایی که باف میزنیم قلاب رو میارم و نخ رو اینجوری میگیرم. اینجوری بافتمون زبدری تو پرتر میشه و
استحکام بیشتری داره و کارمون زیباتر میشه. خب پس از کراس استیچ استفاده میکنم. نکته دیگه توی آمیگورومی ها این هستش که بیشتر پترن هایی که باف میزنیم به صورت حلزونی یا مارپیچ هست و ما بست نمیزنیم. خب برای همین شما میتونید از مارکر استفاده کنید. توی بافت های این چنینی مارکر، به خاطر اینکه این شاید مارکرهای گیره‌ای بذارید این قسمت دونتون درشت بشه، من همیشه توی این مدل بافت ها از نخ استفاده میکنم به عنوان مارکر که بافتم یک دسته رو تمیزتر بشه و راحت ترم هستم، چون بافتم خیلی بزرگ نیست، زود به انتهای رج میرسم و نیازی نیست یک سر گیره رو باز بکنم مارکر رو. و مارکرها اصولا حلقه های مارکرها برای بافتایی که ظریف هست مناسب نیست، چون این پایه اولیه رو شل میکنه. برای همین من از نخ استفاده میکنم. این نکاتی هستش که رعایت کردنش قطعا به تمیزی بافتتون کمک میکنه. خب حالا بریم و رج دوم رو شروع کنیم. قراره توی هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه ببافیم که من میام قلاب و وارد اولین پایه میکنم. اولین پایه ذره شاید سفت‌تر باشه ولی اشکالی نداره، قلاب و وارد میکنم. ببینید قلاب رو میارم روی نخ و نخ میگیرم و 2 تا پایه کوتاه باید توی همین پایه ببافم. این یه دونه و این هم توی همین پایه 2 تا. پایه بعدی قلاب وارد میشه، قلاب روی نخ رو میگیره و 2 تا میبافم و در انتهای این رج توی هر کدوم از این پایه ها که 2 تا بافته میشه 12 تا پایه کوتاه خواهیم داشت. به این صورت ببینید 2 تای دیگه من از رج دوم به بعد مارکر میذارم چون شمارشش خیلی راحته. کلا ما توی این باف سرج افزایش داریم، یعنی تعداد پایه هامون به 18 تا پایه میرسه و بعد ساده بافی داریم. خب ببینید توی هر کدوم از این پایه ها دارم 2 تا پایه میبافم. ببینید 2 4 6 7 8 9 10 11 و 12 تا پایه دارم. حالا رج بعدی که آخرین رج افزایشی هست، پایه اول رو تک میبافم، پایه بعدی افزایشی تک افزایش و این پترن تک افزایش 6 مرتبه تکرار میشه. ببینید نخو اینجا میذارم اینطوری به عنوان مارکر که بدونم کجا رج تموم میشه. خب اینطوری و بعد پایه اول رو تک میبافم به این صورت و پایه دوم افزایشی. پایه اول تک و پایه بعدی افزایشی. در انتهای این رج ما 18 تا پایه خواهیم داشت چون 6 تا افزایش داریم. به این صورت ببینید خب 18 تا پایه داریم و حالا باید 5 رج بدون افزایش ببافیم، یعنی 5 رج 18 تایی ببافیم. من اینجوری در میارم که بتونم راحت تر رجایی که میبافم رو بشمارم. خب پس 5 رج بدون افزایش 18 تا پایه توی هر کدوم از رج ها میبافیم، یعنی تو هر پایه یه دونه میبافیم و 5 رج که باف زدیم بعد کاهش ها رو داریم 2-3 رج و بعد بافت گلبرگمون تمام میشه. شما باید این گلبرگ رو 6 عدد ازش ببافید. من این 5 رج رو میبافم و این نکته رو مجدد یادآوری میکنم که در انتهای رج شما بست نمیزنید، همینطور اسپایرل باف رو انجام میدید. ببینید وقتی که نخ رو اینجا گذاشتید رج بعد که میخواد باف بخوره نخ میاد رو. خب این رج رو میبافید، دوباره باز اینجا نخ میره پشت و بعد شما میتونید از رفت و برگشت نخ رج هاتون رو بشمارید و با این نخی که میذارید دیگه مشخص میشه شما چند رج باف زدید. اگر مبتدی هستید دفعه اولتون دارید بافت میزنید یه مقدار شاید تشخیص براتون خیلی آسون نباشه، اما سخت هم نیست، قطعا با تمرین و تکرار بهتر و بهتر میشه.
خب دوستان عزیزم، یه نکته اینجا خدمتتون عرض کنم که اگر دلتون بخواد این گلبرگ بلندتر باشه میتونید 5 رج ببافید. اگر بخواید یکم کوتاه‌تر و توپل‌تر باشه 4 رج ببافید. ببینید الان من این رو 4 رج ساده بافی کردم. حالا اگر دلتون بخواد که این یه ذره بلندتر بشه میتونید 5 رج ساده بافی رو انجام بدید. اینطوریه که 6 تا پایه، رج اول 12 18 1 2 3 4 تا ساده بافی کردم و 3 رج هم ما بافت کاهشی رو خواهیم داشت. من اینو نشونتون میدم که اگر دلتون بخواد این گلبرگ بلندتر باشه میتونید 1 رج بافت رو بیشتر بگیرید. پس 5 یا 4 رج اوکی هست برای بافت دیواره. و الان ببینید این 1 رج، 2 رج، 3 رج و 4 رج اینجوری میشمارید وقتی که نخ اینطوری به صورت رفت و برگشتی داخل کار میاد. خب ما الان 18 تا پایه داریم، درسته؟ پس میخوایم توی این بافت 2 تا کاهش، یعنی یک کاهش این طرف یک کاهش این طرف اعمال بکنیم که فرم گلبرگمون زیبا بشه و تعداد 18 پایه به 16 تا پایه تبدیل بشه. خب برای این کار این نخو میدم این طرف و شروع میکنم به بافتن. خب باید 7 تا پایه ببافم و یک کاهش بدم و این کار رو 2 مرتبه تکرار کنم. ببینید 1 2 3 4 5 6 و اینم از 7مین پایه. 7 تا پایه میبافم و یک کاهش. توی آمیگورومی ها یا بافت هایی که گل و عروسک و این چیز هاست به اصطلاح، برای کاهش از این روش استفاده میکنید. لوپ جلویی پایه بعدی رو روی قلاب میندازید و بافت نمیزنید. قلاب رو پیچش ایجاد میکنید براش و میرید زیر لوپ جلویی پایه بعدی هم قلاب رو وارد میکنید. حالا نخ رو میگیرید. ببینید نخ رو به همون شیوه که باف میزدیم، یعنی قلاب روی نخ و از این 2 تا لوپ عبورش میدید. الان 2 تا لوپ روی قلاب داریم و این 2 تا رو با هم یکی میکنیم. این کاهش باعث میشه که بافتتون پر بشه و سوراخ ایجاد نشه. خب مجدد 7 تا پایه دیگه میبافم. 1 2 3 4 5 6 و این هم از 7مین پایه. 7 تا پایه بافتم. 2 تا پایه آخر رو باید با هم یکی کنم. پس قلاب زیر لوپ جلویی پایه بعدی، مجدد زیر لوپ جلویی پایه بعدی، نخ رو میگیرم از این 2 تا لوپ عبور میدم و الان 2 تا لوپ روی قلاب دارم با هم یکی میکنم و با توجه به این 2 تا کاهشی که این طرف و این طرف اعمال شد ما الان 16 تا پایه باید داشته باشیم. خب رج دوم کاهشی رو میبافیم و باید 2 تا کاهشی داشته باشیم و 14 تا پایه در انتها داشته باشیم. پس میایم 6 تا پایه میبافیم، یک کاهش انجام میدیم، 6 تا پایه یک کاهش. به این صورت 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه، یه دونه کاهش. 2 تا لوپو اینجوری میگیریم و بافت کاهشی رو انجام میدیم. 1 2 3 4 5 6 تا پایه و یه دونه کاهش، یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. حالا میریم و رج بعدی رو باف میزنیم. باید 12 تا پایه داشته باشیم. پس 5 تا پایه میبافیم، پایه ششم رو کاهشی میبافیم. به این صورت ببینید 1 2 3 4 5. خب حالا کاهش. ریز که میشه یه ذره‌ای بعد کنترلش رو دستتون بگیرید دیگه. خب
2 3 4 و 5 و این هم کاهش آخر و در انتهای این رنج 12 تا پایه دارید. حالا یه دونه زنجیره بزنید، گرهش رو محکم کنید و کاتش کنید. حدود 5-6 سانتم نخ اضافه بمونه اشکالی نداره. خب این نخ رو هم در میارید به این صورت، اینجوری میکشید و بافتتون اینجوری میشه. از این گلبرگ باید 6 تا ببافید. حالا میریم مرکز گل رو میبافیم با هم. خب برای بافت مرکز گل دوباره ماجیک رینگ میزنیم و میخوایم یه گرد بافی رو تا رسوندن پایه ها به تعداد 30 تا انجام بدیم. خب 6 تا پایه کوتاه توی ماجیک رینگ میزنیم. اینها رو چون توی گلبرگ بهتون آموزش دادم سریعتر رد میشیم. خب 5 و 6. خب این ماجیک رینگ رو میبندیم. قبل از اینکه ادامه باف رو بدم تا یادم نرفته، حتما نظرتون رو زیر ویدیو بر من بنویسید، از این کانال هم حمایت بکنید. خب حالا بریم رج 2 رو شروع کنیم و تعداد هر کدوم از این پایه ها رو باید 2 تا بکنیم، یعنی 6 تا پایه به 12 تا پایه تبدیل بشه و همونطور که خدمتتون عرض کردم مدل بافت هم بافت کراس استیچ هستش که قلاب روی نخ قرار میگیره. خب این رج توی هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه میبافیم. روی تصویر هم پایه ها رو براتون می نویسم که دوستانی که فارسی زبان نیستن بتونن این بافت زیبا رو داشته باشن به این صورت. خب تو هر کدوم از این بافت ها پایه ها 2 تا بافت. خب میرسیم به رج 3. از اینجا مارکر میذارم و یه دونه پایه تک، یه دونه افزایش 6 مرتبه تکرار میشه و در انتها 18 تا پایه داریم. پس پایه اول رو تکی میبافم و پایه بعدی رو افزایشی میبافم، یعنی 2 تا پایه توی یه پایه میبافم. مجدد تک و افزایش. اینو تا آخر ببافید. 18 تا پایه میشه. دقیقاً این تیکه بافتمون مثل قسمت اول بافت گلبرگمون بود که 3 رج بافتیم، پایه ها رو به 18 تا رسوندیم. خب حالا میریم توی رج بعد و 2 تا پایه تکی میبافیم، یه دونه افزایشی و این 2 تا پایه تک یه دونه افزایش 6 مرتبه تکرار میشه و در انتهای این رج 24 تا پایه خواهیم داشت. ببینید یه پایه تک، یه پایه تک، پایه بعدی افزایشی و این پترن 6 مرتبه تکرار میشه. یه تک، یه تک و افزایش. خب حالا میریم رج بعدی رو میبافیم و آخرین رج افزایشیمون هست. 3 تا پایه تک میبافیم، یه افزایش و این پترن 6 مرتبه تکرار میشه و در انتها 30 تا پایه خواهیم داشت. ببینید 1 2 3 و افزایش. 1 2
3 و افزایش. این پترن باف رو 6 مرتبه تکرار کن. خب تعداد پایه هامون به 30 تا پایه رسید. خب یه رج بدون افزایش بافتمون رو انجام میدیم که یک ذره این قسمت وسط قد بگیره و یه حالت پف مانند بایسته و بعد این گلبرگ هایی که بافتیم رو بهش متصل میکنیم. حتما الیاف هم دم دستتون باشه که بعد قبل از اینکه این گلبرگ ها رو متصل بکنید این گلبرگ ها رو با الیاف پر بکنید. من این رج رو میبافم بدون افزایش، یعنی 30 تا پایه میبافم. اینها رو هم بهتون میگم چطور پر بکنید و متصل بکنید. خب ببینید این گلبرگ ها رو از این الیاف یه ذره کوچولو بر میداریم و داخلش رو پر میکنیم. خب به این صورت. با یه دونه چاپستیک یا یه تیکه چوب به راحتی میشه. من خیلی پرش نمی کنم، یه ذره کافی هستش. من اینها رو که پر کردم این نخ رو در میارم. ما 30 تا پایه داشتیم و 6 تا از این گلبرگ ها داریم که 12 تا پایه دارن و باید با 5 تا پایه، یعنی هر کدومشون 5 تا از این پایه های قسمت وسط رو اشغال بکنن. پس ما 5 تا این باف رو باید انجام بدیم. خب به چه صورت این کار رو انجام میدیم؟ ببینید دوستان نازنینم، ما 12 تا پایه داریم، اما وقتی این تا شده اینجا پایه هایی رها میشه، یعنی یه پایه این طرف یه پایه این طرف تقریبا تو این گوشه ها هست. پس ما 5 تا پایه از این طرف و 5 تا پایه از این طرف رو درگیر بافتمون میکنیم و کلا چون 30 تا پایه داریم عملا کامل همه این پایه ها میتونه متصل بشه. خب برای اتصال ببینید این قسمت هلال گلبرگ به طرف خودمون هست، قلاب و وارده. اولین پایه‌ای که اینجا کنار داریم، ببینید این پایه رو رها میکنم، اولین پایه از اینجا و پایه روبروش رو درگیر میکنم. ببینید یه ذره نیازه که شما قلابتون رو شاید این بافت رو هل بدید به این طرف و این پایه اینجا رها شده. خب بعد از اینکه این کار رو کردید، حالا قلاب و وارد پایه‌ای که روی این بافت گرد بافیمون هست و مرکز گل هست وارد میکنید، نخو میگیرید، اینجا 2 تا لوپ دارید و با هم یکی میکنید. سعی کنید این اتصال محکم باشه که فاصله بین گلبرگ و این قسمت نیفته. مجدد یه دونه پایه از این طرف و پایه روبروش رو ببینید اینطوری قلاب رو وارد میکنید و بعد وارد گرد بافی میکنید و اینجا پایه رو کامل باف میزنید. خب به این صورت مجدد از این قسمت و از این قسمت این پایه ها رو ببینید، هر جا که احساس کردید نگاه کنید این پره توی این پایه باید بافته بشه. برای هر کدوم از این گلبرگ ها 5 تا پایه رو درگیر باف میکنید به این صورت. 3 تا رو بافتیم، 2 تای دیگه میمونه. ببینید دونه دونه پایه ها رو چک کنید که چیزی رو از قلم نندازید به این صورت. خب و اینجا به این شکل ببینید اینطوری من این باف رو انجام دادم. این نخ رو هم بعدا لابلای بافتمون قایم میکنیم اینجوری. خب ببینید این شکلی شد. حالا این گلبرگ رو که برگردونم اتصالش خیلی مرتب و تمیز انجام شده و بقیه خیلی قشنگی زده شده. مجدد یه دونه دیگه گلبرگ برمیدارم و شروع به اتصال میکنم و دقیقاً این کار رو برای تمام گلبرگ ها انجام میدم. ببینید توی 2 تا پایه و هر کدوم از این پایه ها به صورت کامل، لوپ جلو لوپ پشتی نیست، 4 تا
2 تا پایه است که 4 تا لوپش روی قلابمون هست. خب به این صورت اینجوری میایم و این باف رو انجام. یه ذره‌ای شاید باید دقتتون تو این بخش زیاد بکنید. ببینید وقتی این نخ اومد سعی کنید که خوب نخ رو بکشید بچه ها. خب یعنی شل نباشه به هیچ عنوان، مخصوصا وقتی گلمون فرمش گلبرگ جدید میشه. حتما باید ببینید. بعد اینو اینجا بافتم، حالا باید پایه بعدی میتونید مارکر بذارید 5 تا پایه رو مشخص کنید، ولی یکم شلوغ میشه مارکر گذاشتن. بر همین حتما دقتتون رو بالا ببرید. خب این یکی رو هم انجام بدم دیگه، شما به راحتی میتونید خودتون بقیهش رو هم انجام بدید. ببینید 3 تاشو بس کردم، 2 تای دیگه میمونه. به این صورت. به این شکل. خب حالا اینو که برگردونیم گلبرگ این شکلی شده. به این صورت. بقیهش رو هم وصل میکنم به همین شکل، اینجا متصل. خب دوستان عزیزم، گلبرگای خوشگلمون رو نصب کردیم. حالا قراره که ببینید این نخایی که داخل مونده، خب من اینا رو به عنوان فیلر و پرکننده این قسمت استفاده خواهم کرد. پس اشکالی نداره که اینجا یه مقدار تعداد نخامون زیاد هست. خب فقط بر من که آموزش ضبط میکنم شاید توی دید شما یه کمی نخا بیاد و سعی میکنم که طوری ضبط کنم که خیلی شلوغ پلوغ نبشه. خب ببینید ما الان 30 تا پایه داریم، درسته؟ 30 تا پایه داریم. یکیشو الان فکر کنم شکافتم، بذارید اینو. خب به این صورت. خب این آخریش رو هم وصل کنم که باز شد. خب الان من 30 تا پایه دارم و میخوام این پایه ها رو کاهشی ببافم که قسمت داخلی جمع بشه. خب یعنی قسمت بیرونی گل جمع بشه. به چه صورت این کار انجام میدم؟ به این صورت که 30 تا پایه میخواد بشه 24 تا پایه. خب و باید هر 3 تا پایه میبافم یه دونه کاهش بدم. خب از همینجا شروع میکنم، از همین پایه که اول هست. خب میتونید مارکر هم بذارید که اشتباه نکنید. خب 1 2 3 و کاهش 4 چهارمین پایه رو کاهشی میبافم. خب حالا دوباره 1 2 3 و چهارمین پایه رو کاهشی میبافم به این صورت مجدد و این باف رو 6 مرتبه تکرار میکنم. 3 تا پایه کاهش، 3 تا پایه کاهش. در انتهای رج 24 تا پایه دارم. خب 24 تا پایه رو به این صورت بافتم و 6 تا کاهشی رو اعمال کردم. ببینید باف داره جمع میشه. حالا 24 تا پایه باید 6 تا ازش کم بشه 18 پایه و الان باید 3 تا پایه ببافم. 2 تاشو میبافم، یک کاهش، یعنی 2 تا پایه رو یکی میکنم. ببینید 1 و 2 تا پایه. خب و پایه سوم رو اینطوری میبافم، 2 تا پایه رو یکی میکنم کاهشی. خب و تعداد پایه هامون میشه 18 تا. خب یه مقدار ببینید به این صورت. خب حالا 1 و 2 و پایه سوم رو کاهشی میبافم اینطوری و 6 مرتبه این باف تکرار میشه و در نهایت 18 تا پایه داریم. خب ما داریم این کاهشی رو انجام میدیم
و یه رج دیگه که کاهشی انجام بدیم میتونیم این قسمت داخلی رو پر کنیم با الیاف که یه ذره فرم زیباتری رو در نهایت داشته باشیم. خب این آخراش هم ببافم. 18 تا پایه میشه. رج بعد تعداد پایه هامون 6 تا ازش کم میشه 12 تا. خب به انتهای رج رسیدم. 18 تا پایه تکمیل شد. اینجوری گلبرگ ها رو فشار بدید به طرف خودتون که بتونید بافت رو راحت تر بزنید. خب الان باید این نخام لابلای بافتمون گیر نکنه. الان باید یه دونه پایه تک و یه دونه کاهش انجام بدیم و با این کار در نهایت این کار 6 مرتبه تکرار میکنه و در نهایت 12 تا پایه خواهیم داشت. ببینید یه دونه پایه و یه دونه کاهش به این صورت. بافتای آمیگورومی کلا جز بافتای ظریف هستن و درسته که خیلی نسبت به بافتایی مثل رافیا و اینها نخهایی که استفاده میکنیم نرمترن، اما چون مدل بافتمون کراس استیچ هست و یه مقداری کار کوچیکه، اتفاقا زحمتش به نظرم خیلی زیاده و خیلی ارزشمنده. امیدوارم که کسی که از این کارها استفاده میکنه ارزش این بافت ها و این زحمتی که برای یه بافت بسیار ظریف کشیده میشه بدونه و واقعا جز بافتایی که تعداد پایه ها زیاده توی بافت و کلا زحمت زیادی داره. ظریف بافتن یه ذره بیشتر تمرکز بیشتر میخواد، دقت بیشتر میخواد و همین باعث میشه که کار تمیز رو از کار معمولی آدم بتونه تشخیص بده. یعنی اگر کسی خیلی تمیز بافت نزنه کاملا مشخص میشه. پس سعی کنید که حتما قلاب و نخی که انتخاب میکنید برای این مدل بافت ها به هم بخوره. نکته دیگه این هست که برای این مدل بافت ها حتما از نخهای کتان پنبه استفاده کنید که نتیجه کار دلنشین تر بشه. خب ببینید بچه ها، من الان تا اینجا بافت رو انجام دادم و یه کوچولو فضا دارم و با الیاف یه ذره میام و وسط گل رو پر میکنم. این کار باعث میشه که وسط گل برجسته بشه و خوش فرم بشه به اصطلاح. ببینید اینطوری به این شکل. الان اینجا وسط گل به این صورت در اومد. خب وقتی که این قسمت به اصطلاح فکر کنم کاسبرگ بود اگر اشتباه نکنم میاد قرار میگیره، این کار میتونه به بالا یکم فرم بگیره، ولی در حالت عادی این کار اینجوری باز هستش. خب من الان اینو پر کردم. حالا در نهایت اگر نیاز بود پایه ها رو 6 تایی میکنم. یه ذره دیگه فضا هست میتونم پرش بکنم. خب الان باید هر کدوم از این پایه هایی که داریم رو دو تا با هم یکی بکنیم. ببینید و تا انتها اینو باف بزنیم. 6 تا پایه میشه، 4 تا پایه میشه. این دیگه به خودتون بستگی دارید که تا چه حد میتونید این باف رو دو تا کاهش انجام بدید. ببینید الان من 3 تا کاهش، 4 تا کاهش، 6 تا کاهش انجام بدم کافیه و بعد هم میتونید اضافه نخ رو با توی بافتتون مخفی بکنید. ببینید اینجوری کار بسته میشه. خب با این کارتون بسته میشه. یه دونه زنجیره میزنید، نختون رو کوتاه قطع کنید چون نیاز نیستش این قسمت میره داخل و بعد هم کاور میشه. پس خیلی اینجا مهم نیست که حتما این قسمت کار رو با سوزن جمع بکنید. خب این از این. حالا ببینید من میتونم یه ذره اینو بیشتر پرش کنم. بعد قبل از اینکه میبستمش پرش میکردم، ولی خب میشه
کار نشد نداره. ببینید من این فضا رو کامل با سوزن جمع نکردم و با این چاپستیکم الیاف رو هدایت میکنم به داخل و کار رو یه ذره بیشتر پر میکنم. پس تا آخرین مرحله شما میتونید ببینید یه فضای کوچولو دارید که با چاپستیک بتونید پرش کنید. خب اینو پر میکنم و بعد میریم قسمت پایین گل که شامل ساقه و کاسبرگ‌ها هست رو میبافیم. خب برای بافت ساقه باید ماجیک رینگ بزنیم و توی ماجیک رینگ 8 تا پایه کوتاه ببافیم. قسمت وسط گل و قسمت گلبرگ ها 6 تا بود دیگه، درسته؟ برای ساقه 8 تا پایه میبافیم به این صورت. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. این 8 تا پایه رو بافتم. اما قبل از اینکه بخوام بافت رو جمع کنم یک نکته رو خدمتتون عرض کنم که من ابتدای آموزش بهتون گفتم که شما میتونید برای کاور مداد، مثلا بچه‌ای که میرن مدرسه مداداشون یا خودکاراشون رو خوشگل بکنید، شما میتونید این کار رو انجام بدید که به جای ماجیک رینگ و 8 تا پایه به اندازه دور تا دور اون محیط مداد زنجیره بزنید و زنجیره رو وصل کنید و روی زنجیره ها بافتو بزنید که بعد اون بافت انجام شده رو روی مداد بکشید. میتونید قسمتش رو هم چسب حرارتی بزنید که کامل بچسبه و موقع نوشتن در نیاد. خب ببینید 8 تا پایه بافتم و ما بافتمون مجدد اسپایرل هست و تا اندازه‌ای که میخواین قد این قسمت ساقه باشه بافتتون رو میزنید. نکته ای که هست، ببینید من مثلا اینو تو خالی بافتم چون برای بوکمارک میخواستم، اینو تو پر بافتم چون که میخواستم نشون بدم که شما میتونید اینو با الیاف پر بکنید و برای توی گلدون. حالا بسته به اندازه گلدونتون اگر سایزش بلندتر هست میتونید ساقه ها رو بلندتر ببافید. پس شما این سایز ها رو میتونید تغییر بدید. توی پترن گفته که از رج 2 تا رج 36 یعنی 35 رج شما این باف رو انجام میدید بدون اینکه افزایشی داشته باشید. 35 رج شما میتونید این بافت رو بزنید، ولی این قسمت خیلی دل بخواهی هست. به اندازه‌ای که رسیدید شاید بخواید یک بافت کوتاه داشته باشید، اصلا شاید بخواید فقط اینو یه حلقه کوچولو بکنید از کیف آویزون بکنید. پس اصلا محدودیتی برای قد بافتتون ندارید. خب من این 2 تا نکته رو خواستم بهتون بگم که یکی میتونید زنجیره بزنید و این قسمت فضا بذارید که با توسط اون زنجیره فضا و سوراخش ایجاد باشه که شما بتونید مداد یا خودکار رو واردش بکنید، یا اینکه ماجیک رینگ بزنید و قد کارتون به خودتون بستگی داره. خب میایین از پایه اول شروع به بافت میکنید. بافتمون همون کراس استیچ هست، یعنی اینکه قلاب رو میاریم روی نخ و بعد همینطور بافت رو میزنید دونه دونه به اندازه‌ای که خواستید رسیدید کار رو متوقف میکنید، چون ما یه بخش افزایشی هم اینجا داریم که افزایش میدیم و بعد این قسمت ها که این شکلی میشه این بخش رو هم باید داشته باشیم که در نهایت بخش افزایشی این قسمت رو کاور میکنه. خب من اینو میبافم تا قد مورد نظرم، برمیگردم بهتون قسمت های افزایشی رو هم میگم. خب عزیزان من باف رو تا این اندازه رسوندم. حالا میخوایم افزایش ها رو اعمال بکنیم. برای افزایش ها چند رج ما افزایشی داریم و 5 تا 3 تا اضافه میکنیم به بافتمون. خب به این صورت که اول میایم 3 تا پای کوتاه میبافیم، یه دونه افزایش میدیم و 2 مرتبه این کار رو تکرار میکنیم و 8 تا پایه به 10 تا پایه تبدیل میشه. ببینید 1 2 و 3. خب 3 تا پایه میبافم، حالا افزایش میدم یعنی توی این پایه 2 تا پایه میبافم. خب پس رج اول فقط 2 تا افزایشی داریم، بعد دوباره 1 2 و 3 و افزایش. الان 10 تا پایه دارم. خب
حالا باید رج بعدی 15 تا پایه داشته باشم. برای این کار یه پایه میبافم، یه افزایش، یه پایه، یه افزایش و 5 مرتبه این کار تکرار میشه. حتما مارکر بذارید، من بدون مارکر هم راحتم چون میشمارم. خب اگر سختتون هست مارکر بذارید بهتره، چون من میخوام بافتو به شما نشون بدم، نخ تو دست و پاست. خب ببینید یه دونه پایه بافتم، افزایش، دوباره یه پایه و افزایش. 5 مرتبه باید این کار رو تکرار کنم. یه پایه و افزایش. خب رج بعدی بچه، این قسمت افزایش خیلی قاعده خاصی که بگم این شکلی افزایش رو انجام بدید نه. یه رج 2 پایه اضافه میشه، یه رج 5 پایه اضافه میشه، یه رج 3 پایه اضافه میشه. خب الان من 15 تا پایه دارم، حالا میخوام تعداد این پایه ها رو به 18 تا تبدیل بکنم. برای همین 4 تا پایه میبافم، 1 2 3 4 و یه افزایش میدم و این کار رو تا انتهای رج 3 مرتبه تکرار میکنم. خب 3 6 تا میشه 18 تا، درسته؟ ببینید 1 2 3 و 4 تا پایه میبافم. خب و افزایشش رو اینجا تو پایه بعد اعمال میکنم به این صورت. مجدد 1 2 3 و 4 و افزایش و یه مرتبه دیگه هم این باف رو میزنم. 1 2 3 4 و افزایش به این صورت. رج چهارمی افزایشی 5 تا پایه میبافم، یه افزایش 3 مرتبه این کار تکرار میشه و در نهایت 21 دونه پایه داریم، یعنی 3 تا پایه اضافه میشه. ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه میبافم و تو پایه ششم 2 تا میبافم. 3 مرتبه این کار تکرار میشه. رو تصویرم براتون مینویسم که راحت باشید. خب رج بعدی 6 تا پایه میبافم، یه افزایش و در نهایت این کار رو 3 مرتبه که تکرار کنم 24 تا پایه دارم. ببینید اولیشو باهاتون میبافم که مشکلی نداشته باشید. 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه. خب اینجا افزایشش رو اعمال میکنم و 3 مرتبه این کار تکرار میشه و در نهایت 24 تا پایه داریم. رج بعدی 3 تا پایه، یه افزایش 6 مرتبه تکرار میشه و در نهایت 30 تا پایه داریم. ببینید 1 2 3 افزایش. خب 1 2 3 افزایش. 6 مرتبه این کار تکرار میشه. این بافت 3 تا پایه افزایش رو 6 مرتبه تکرار میکنید، در نهایت 30 تا پایه داریم. رج بعدی دوستان نازنینم بدون افزایش 30 تا پایه میبافید، یعنی افزایش نمیدید، فقط 30 تا پایه رو میبافید. من این رج رو که تموم کنم، رج بعدی بدون افزایش 30 تا پایه بافته میشه. توی تصویر هم براتون می نویسم که راحت باشید. بافت افزایشیمون تموم شد. یک رج هم 30 تا پایه رو بافتم. حالا میخوایم این بخش هلالی کار رو در بیاریم که کار در نهایت خیلی طبیعی تر بشه. خب برای باف اینطوری باف میزنم، یه دونه زنجیره میزنم. خب بعد میام توی پایه بعدی یه دونه پایه متوسط میبافم. ببینید توی پایه بعدی یه دونه پایه متوسط یعنی چی؟ یعنی نخ پشت قلاب
قلاب رو وارد این پایه میکنم، 3 تا لوپ دارم با هم یکی میکنم. خب توی پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب توی پایه بعدی 3 تا پایه بلند میبافم. به این صورت توی پایه بعدی توی یه دونه پایه 3 تا پایه بلند میبافم. ببینید 1 2 و 3. توی پایه بعدی پایه کوتاه میبافم به این صورت و توی پایه بعدی پایه متوسط میبافم. ببینید این شکلی. خب حالا یه دونه زنجیره میزنم، میرم توی پایه بعدی. توی پایه بعدی یه دونه پایه متوسط بافته میشه، توی پایه بعدی پایه کوتاه میبافم، تو پایه بعدی 3 تا پایه بلند میبافم. ببینید 1 2 و 3 تا پایه بلند میبافم. خب توی پایه بعدی پایه کوتاه میبافم، توی پایه بعدی پایه متوسط میبافم. بعد یه دونه زنجیره میزنم. نخم هم تموم شد. یه دونه زنجیره میزنم. خب مجدد میام توی پایه بعدی. خب یه دونه زنجیره که زدم، توی پایه بعدی متوسط، توی پایه بعدی کوتاه، توی پایه بعدی 3 تا پایه بلند، تو پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه و تو پایه بعدی پایه متوسط. پس پایه اول و پایه آخر متوسطه. پایه دوم و پایه چهارم پایه کوتاه هست. پایه وسط هم 3 تا پایه بلند داریم و بین هر کدوم از این هلالی هایی که باف میزنید یه دونه زنجیره میزنید و این باف 6 مرتبه تکرار میشه و بعد از اینکه بافتتون تموم شد نختون رو قطع میکنید و قسمت اتصالش بچه ها به خودتون بستگی داره که میخواین بدوزید یا با چسب حرارتی. اگر چسب حرارتی استفاده کنید خیلی راحت تر هستید و کارتون هم تمیز میشه. فقط بیش از حد چسب نزنید. خب یا خیلی لبه های کار چسب نزنید. چسب رو توی این قسمت و توی قسمت داخل چسب بزنید. تو ویدئویی که تو کانال یوتیوب دیگه براتون گذاشتم که آدرسش رو براتون می نویسم، حتما نگاه کنید بچه ها. اون ویدئوها خیلی حس و حال خوبی داره. توی اون ویدئو قسمت چسب زدنش رو هم بهتون آموزش، حالا چون نخ من تموم شد اینو باید نخ مجدد وصل کنم بهش و اون رو به راحتی میتونید این قسمت رو انجام بدید. امیدوارم که این آموزش رو ببافید، دوستش داشته باشید. من چیزهایی رو به شما آموزش میدم که خودم دوست دارم و ببینید بچه‌ها ترکیب رنگش خیلی بامزه و قشنگ شد و شما میتونید همینو به عنوان دسته گل هدیه ببرید، هدیه بدید به عزیزانتون یا اینها رو برای کسب و کارتون به فروش برسونید. همیشه کار خوشگل ببافید، دستتون به هنر گرم باشه و خیلی دوستتون دارم. منتظر عکس کار خیلی خیلی خوشگلتون هستم.